اگر اجازه بده را موضوعات دیگری که شاید برای خیلی از عزیزان جای سوال باشه باقی میمونم، همچنان در باب حالا موضوع بحث باطل کردن سحر، و شما به صورت کلی فرمودید که الان سحر وقتی که جای ثابت چون سحری هست و علائم سحر رو کسی مشاهده کن، حق نداره کسی بره پیش ساحری که سحر رو با سحر بخواد باطل بکنه، این راه غیر شرعی است. اما راه های شرعی که وجود داره، یک نمونه شما اشاره فرمودید به یک جزء خاصی از سحر که به اسم بستن بین زن و شوهر مثلا مطرح هست و راه حلش رو مطرح فرمودید. موارد دیگری هست که احیانا انسان احساس میکنه خب که سحری صورت گرفته، یا که شخصی در وجود خودش، یا موضوع بحث زناشویی نیست، حالا مثلا فردی هست، کسی فرزند خودش رو احساس میکنه، یا که دیگر از عزیزان یا خودش، دوستان و آشنایان. چه راه حل های کلی وجود داره برای باطل کردن سحر در چارچوب کتاب و سنت صحیح؟ اولا موردی رو که قبلا عرض کردم، با توجه به این که آیات قرآن تأثیر این به سلام مساوی داره، حالا گذشته از این که این نوع سحر، سحر بستن زن شوهر باشه یا نوع دیگری باشه، تمام این یعنی نسخه قرآنی رو برای تمام انواع سحر میتوانیم که در واقع استفاده بکنیم، هیچ ممانعتی در این زمینه وجود نداره. اما به صورت کلی در مورد خود سحر، این سحر رو باید نگاه بکنیم که چه نوع سحری هست که انجام شده. اما قبلا هم عرض کردم که در این زمینه نباید وسواس داشته باشیم. به مجرد این که در خونه مثلا یک تیک کاغذی رو دیدیم که بر روی اون یک به اصطلاح خط ناخوانایی چیزی نوشته بود، ما فکر بکنیم و از نظر روحی روانی به هم بریزیم، افسرده بشیم که حتما ما سحر شدیم. شاید اصلا در زندگی خودشون در خونه اصلا مشکلی نباشه، اما به محض اینکه یک برگ کاغذی رو دیدم که در خونه مثلا پیدا کردن، نه حتما ما سحر شدیم و اگر بلایی هم تا حالا نیومده حتما بلایی سر ما خواهد اومد. و اتفاق افتاده بود که یکی از این خویشاوندان ما به اصطلاح اتفاقی فرش رو بلند کرده بودن، دیدند که زیرش یک چیزای خط و خطوطی نوشته. و یکی از خویشاوندان ما هست که در خاش هستن، بخاطر این میخوام بگم که مشخص تر بشه. خیلی وقت قبل زمانی که بنده اونجا بودم، وقتی که اینو میبینند یکی از افراد خانواده میگه اینو برداریم ببینیم فیش فلانی که ببینیم که چی میگه. یک افرادی که توی زمینه برای خودش نام و رسمی داشته بود و در اون زمان، الان نمیدونم که هست یا نیستش، خالصا رفتن اینو نگاه کرده، وقتی که اینو بودم باز خیلی عجب سحری کردم برای شما، این نمیدونم چندین نمیدونم هزار چی هست و جن هست که اینو همراهی میکنند، اینا رو باید بکشیم، این مثلا فلان اینقدر مال شما باید بدید و نمیدونم این چیزا رو که یعنی راه رو بشون بله بازارگر میکنم. مادر اون به اصطلاح خانواده آدم دیندار و موحدی هست، میگه من به این اعتقاد ندارم، نه به این تعویض اعتقاد دارم، نه به اون حرفای اون به اصطلاح تعویض نویس، اعتقاد هر دوتاشون دروغ میگن، نه این سحره و نه اونم به اصطلاح راست میگن. خلاصه گفته بودند که نرفته بودند پیشش. بعد از چند روز دیدیم یکی از دخترای خیش و خماخ همسایه اومده بودند اونجا، همین حرف شده بود، گفت من اینجا نشسته بودم نمیدونم چی کار بکنم، من سرگرم بودم یک چیزایی می نویسم، خطاطی می کردم، آخر یک تیکشم اینجا افتاده بود زیر فرش رفته بود، بله نقاشی کرده. و یعنی این هدفم این است که یعنی به مجرد این که یک چیز رو در خونه پیدا کردید، گمان بر این نبرید که حتما سحری شده، حتما شما دشمنی چیزی رو دارید. بلفرض هم که چنین باشد، اگر سحری باشه دو نوع داره، یکی این که ما سحر رو پیدا کردیم، یا این که هنوز مثلا گم هست نمیدونیم، عوارضش رو میبینیم اما نمیدونیم که چه سحری هست. اگر واقعا اون چیزی که شما پیدا کردید سحری باشه، با پیدا کردن و با باز کردن خودش باطل میشه. پیدا کردن سحر یعنی چی؟ چیا میتونه باشه مثلا که ما احساس بکنیم این سحره؟ به طور مثال مثلا میبینند که در یک جایی مثلا چند تا میخ هست، چند تا سوزن هست، یا چند با چند تا تار مور مثلا بسته شده، یا مثلا یا قفلی هست، نخایی گره زده شده، یا که بر روی کاغذ یک اشکالی هندسی نوشتند، یا مثلا یک چیزی که اعدادی رو نوشتند که معمولا هم با خط خیلی بدی می نویسند، یا به اصطلاح تظاهر میکنند که آیات قرآن مثلا نوشته شده، یا استمداد از غیر الله هست، یا اسرائیل، یا
آمریکایی یا موارد دیگری که تعویضایی بله قطعا یکی از مواردش همین تعویضایی هست که نوشته میشه و پیچیده میشه به طرف میگوید که اینو نمیدونم در 7 جلد رو نمیدونم ببندی و نمیدونم روی درختی ببندی یا در فلانجا بری دفن بکنی به هر صورت هر چیزی از این موارد رو که پیدا کردن در خونه خودشون پیدا کردن بهترین و ساده ترین راهش این است که پیدا کنن وقتی که شما پیداش کردید نباید دغدغه دیگری رو داشته باشید متاسفانه مردم بعد از این که سحر رو بالفرض که سحر باشه بعد از این که پیداش کردن تازه میترسن قبلش نمیترسیدن مثل نارنجک که این کارو چیکارش کنه خب الان که پیداش کردید حالا تمام شد رفت دیگه اینو بازش بکنید بسوزانید تو آب بندازید یا هر کاری یعنی از بین ببرید این خود سحر باطل میشه حالا برای از بین بردنش آیا شکل خاصی هست بعضی میگن شاید مثلا تعویذ میخواهید باز کنید گره ها رو میخواهید باز کنید بعد آیه خاصی خونده بشه سوره خاصی خونده بشه متاسفانه بگیم یه خوشبختانه خود این تعویذ نویسانی که حربی دارن وقتی که تعویذ رو مینویسن میگه مواظب باشی باز نکنید که باطل میشه هم. یعنی باز بکنن خب دستش رو میشه نمیدونم چند تا شکل هندسی کشیدن چند تا اعداد و ارقام نوشتن خب این هیچ اونا نمیتونه آدم شفا بده به خاطر اینکه دستشون رو نشه میگه مواظب باشید که این تعویض رو باز نکنید که باطل میشه خب یکی از راه های باطل کردنش این باز کردنش هست بانه. وقتی باز کردید اگر در وسطش گرهی بود این گره رو باز بکنید یا بسوزانید یا اون تعویضی که روی کاغذی نوشته اون رو با به اصطلاح آب بشورید تک تک بشه این به اصطلاح بهترین و ساده‌تر از هر صورتی که میتونه از بین ببرید هیچ کاری نمیشه یعنی هیچ جنی بر شما مسلط نیست شما ضرر و زیانی نمیبینید هیچ اتفاق برای شما نمیفته اگر سحر باشه از بین خواهد رفت و باطل میشه این مورد اول هست این مورد که انسان چیزی پیدا بکنه چیزی که دلالت بر سحر مورد دوم این که به اصطلاح نتونستن پیدا بکنن بازم برمیگردیم به همون توسل به و به اصطلاح اعتماد بر الله متعال یعنی ما هیچ دستاویزی نداریم بالفرض اگر کسی ما رو سحر کرده باشه عوارض سحر رو ما دیده باشیم هر جا رفته باشیم یعنی مطمئن شدیم که واقعا سحری هست و سحر هم پیدا نکردیم پس بنابراین راهی نیست به جز این که ما متوسل بشیم به الله متعال در این زمینه دعا رو حتما یعنی باید یعنی همیشه باید دعا بکنیم و خصوصا در مورد دعا یعنی آداب دعا رو همیشه باید مراعات بکنند یعنی همیشه سعی بکنند که با وضو باشند و در هنگام دعا کردن حتما وضو داشته باشند در هنگام دعا کردن به طرف قبله بنشینند استقبال قبله باشه یا اینکه در اوقات اجابت دعا سعی بکنند که بیشتر دعا بکنند اوقاتی که در این زمینه وجود داره مانند همراه با اذان هست یا بین اذان و اقامه هست در هنگامی که خطیب بر روی منبر هست در هنگام افطار هست در هنگام بعد از نمازها هست در هنگام نزول باران هست این موارد هست اینا آخر شب هست در این وقتا دعا بکنند که اجابت دعا به صورت ارزش بیشتری داره و به اجابت نزدیکتر است و همچنین در این زمینه روایتی هست بسیار جالب از رسول الله صلی الله علیه و سلم نقل شده که ایشون فرمودن من تعار من اللیل یک بخشی از شب رو اشاره کردن هر کسی که شبانه از خواب بیدار شد تعار به معنی بیدار شدن در پاسی از شب از خواب بیده از خواب بیدار شده همونجا که روی به اصطلاح رخت خواب خودش خوابیده لازم نیست که بلند بشه همونجا وقتی خوابیده این دعا رو بخونن رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند هر کسی که در شب از خواب بیدار شد و در بستر خواب خودش این دعا و این ذکر رو بخواند لا اله الا الله وحده لا شریک له له الملك و له الحمد و هو على كل شيء قدير لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير سبحان الله ولا اله الا الله والله اكبر ولا حول ولا قوه الا بالله لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير بعدش سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله والله اكبر ولا حول ولا قوه الا بالله ان دعاء بخواند و بعد از این دعا بکند بعد از این که این دعا رو خوند و بعد از اون دعا بکنند یا مثلا میگه اللهم اغفر لي یا موجه گفتاده مثل بعد از این ذکر رو خوند میگه اللهم اغفر لي رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند که استجیب له دعاش قبول میشه خب چه بهتر که در این هنگام وقتی که در پاسی از شب انسان بیدار شد و این به اصطلاح ورد را خوند بعدش دعا بکنه پروردگار این سحر را از من دور بکن یا از خانواده من از فرزندان من این سحر را دور بکن و باطل بکن یکی از جاهای اجابت دعا هست و در روایت اومده که اگر بلند بشود نماز بخواند نمازش هم نماز مقبولی خواهد بود این اول این دعا رو بخونه و بعد نماز بخونه دعایش هم قبول میشه این به صورت کلی دعا هست و بعد از دعا خود توبه و استغفار تأثیر خیلی زیادی رو داره
یعنی این که ما عملا با گناه کردن از الله متعال فاصله میگیریم، به جنها و به شیاطین نزدیکتر میشیم. نافرمانی الله متعال یک نوع تقرب به شیطان هست و نافرمانی شیطان تقرب به الله متعال هست. خب این سحری که از به ما رسیده از جانب کی هست؟ از جانب شیطان هست. پس بنابراین ما باید از شیطان خودمون رو دور بکنیم و راه‌های نفوذ شیطان رو ما باید کمتر بکنیم، به طرف الله متعال ما رجوع بکنیم تا اینکه از شر شیطان در واقع ما حفظ بشیم. پس بنابراین خود توبه کردن و استغفار کردن همیشه، یعنی همیشه ورد زبان ما استغفار باشه، استغفر الله العظیم الذي لا اله الا هو الحي القيوم و اتوب الیه، یا به خود مجرد همین استغفر الله اینم تاثیر خیلی زیادی رو داره، بدین به خاطر که رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند من لزم الاستغفار جعل الله من کل هم من فرجا و من کل زیق مخرجا. هر کسی که یعنی دائم الاستغفار باشه، یعنی استغفار همیشه با خودش همراه داشته و وردش باشه، الله متعال از هر غمی براش یک مخرجی خواهد آورد و از هر تنگنایی براش یک فرجی رو مهیا خواهد کرد. پس بنابراین توبه و استغفار در مرحله سوم در این زمینه خیلی تاثیر داره. اول عرض کردم باز کردن سحر هست اگر دیدن، اگر ندیدن دعا کردن در این زمینه خیلی مهم هست. مرحله سوم توبه و استغفار از گناهان هست، این تقرب به الله متعال هست و دور شدن از شیطان هست. و مورد چهارم به صورت نوشیدن آب زمزم هست که تأثیر خیلی مثبت و زیادی رو در این زمینه داره، با توجه به اینکه رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند که ما او زمزم لما شرب له، به هر نیتی که بخورید اون نیتتون انشاءالله برآورده خواهد شد. انسان با این نیت که به صلاح سحر از اون دفع بشود آب زمزم رو یعنی بخوره، خیلی تأثیر داره در این زمینه. و مورد پنجم همین موردی هست که قبلا عرض کردم، یعنی خواندن اذکار و ادعیه شرعی که در این زمینه در واقع وجود داره که رسول الله صلی الله علیه و سلم اون گونه که حضرت عایشه رضی الله تعالی عنها نقل میکنند و حدیث متفق علیه هست، رسول الله صلی الله علیه و سلم هر وقتی که یک عارضه بهشون میرسید ایشون معوذتین رو میخوندند، قل اعوذ برب الفلق و قل اعوذ برب الناس را، اینو میخوندند بر خودشون میدمیدند یا بر دستشون، و در هنگام خواب رسول الله صلی الله علیه و سلم میخوندند این قل الله را میخوندند، این اضافه میکردند قل الله احد را و معوذتین را میخوندند در دست خودشون، اینجوری کفشون به صورت وقتی دعا میکنند جمع میکردند و فوت میکردند در کف خودشون، دست خودشون، بعد این دست رو به تمام قسمت‌های از بدن که میرسید مس میکردن، دست میکشیدن به سرشون، به سر و صورت، به هر جایی که بدن که به اصطلاح میرسید. چند بار خونده میشه این قبل از سه مرتبه هر سوری رو سه مرتبه بخونن، خلوص برب الناس رو، یا به صورت تنها معوذتین رو میتونن در این زمینه بخونن. و جالب است که شیخ ابن قیم رحمت الله علیه در مورد معوذتین میگه که نیاز یک فرد مسلمان به معوذ مانند نیاز به نفس کشیدن و نیاز به آب و غذا هست. یعنی این اندازه تأثیر داره و مهم هست. قل اعوذ برب الناس، این معوذتین از قبل از اینکه این دو تا سوره نازل بشوند رسول الله صلی الله علیه و سلم دعاهای دیگری رو میخوندند، بر خودشون میدمیدند، بر حسن و حسین میدمیدند، اما وقتی که این دو تا سوره نازل شد دیگه بقیه دعاها رو کنار گذاشتند، فقط اینو میخوندند. خیلی ساده هم... همه هستن، تمام مادران میتونن بر فرزندان خودشون بخونن، بدمن وقتی که اونا رو میخوابونن، صبح که بیدار میشن، صبح که میرن مدرسه یا از خونه میرن بیرون، این دعاها رو بخونن، هم بر خودشون و هم بر اهل اولادشون بخونن، این تاثیر بسیار زیادی رو داره. متاسفانه ما خودمون کوتاهی میکنیم، ابزار دفاعی ما خیلی قوی هست، ما داریم و هر کسی میتونه از اون استفاده بکنه. الان خود فرد وقتی که کوتاهی میکنه دیگه گناه خودش هست. و معمولا جن و شیاطین در زمانی بر انسان تسلط پیدا میکنن که در حالت غفلت باشه، هیچ کسی در هنگام نماز خواندن دچار سحر نمی شود، محال هست ابدا. هیچ کسی در هنگام تلاوت قرآن سحر بر اون اثر نمی کند، بلکه این جن همیشه در پشت سر این انسان می رود، مراقب هست، هر جایی که از غافل بود، در هنگام غفلت بوده، در هنگام انجام گناهی بود، در هنگام دوری از الله متعال بود، یا اینکه از کار اورادش رو ترک کرده بود، اون وقت این سحر در واقع اثر می کند و می تونه وارد بدن انسان بشه، وگرنه در حال عبادت به هیچ عنوان انسان مسحور نخواهد شد. منه.
معوذتین را بخونه و سوره فاتحه را بخونه که خیلی تأثیر بسیار مثبتی رو داره، در حد معوذتین هست. 7 مرتبه بخونند سوره فاتحه رو. الحمدلله. بله، همه که همه حفظ هستند. و همچنین آیت الکرسی رو که قبلا عرض کردم بسیار مهم هست. و به اضافه این آیاتی رو که هم قبلا گفتم که در مورد آیاتی که در مورد سحر و جادوگری در این زمین اومده، اون هم بسیار یعنی مهم هستند. آیه سوره اعراف آیه 117 تا آیه 119، سوره یونس آیه 79 تا 82 و سوره طه آیه 65 تا 69، یا به صورت اگر بیشتر هم ادامه بده بازم اشکالی نداره، اینها رو بخونن و بر خودشون بتمن، انشاءالله تأثیر خیلی مثبتی رو خواهد داشت. آخرین مورد هم به اصطلاح خوندن و دمیدن بر به اصطلاح آب زمزم هست. با توجه این که خود آب زمزم آب مبارکی هست، یا این که بر آب زمزم یا این که بر روغن زیتون یعنی خونده بشه، آب و بر آب یا آب زمزم یا بر روغن زیتون این به اصطلاح خونده میشه، به طور مثال میتونن آیه سوره بقره رو به صورت کامل بخونن با توجه به خاصیتی نه کل سوره بقره رو کل سوره بقره رو بخونن و بر این آب بر آب زمزم بدمند یا بر اون روغن زیتون بدمند، معوذتین را، سوره اخلاص را، سوره فاتحه رو 7 مرتبه بخونن و بر اون بدمند و همون گونه قبلا هم عرض کردم از این روغن یا از این آب خودشون هم بخونن و بر این با این غسل بکنن، وضو بگیرن و غسل بکنن. کسی که مسئول است ان شاء الله اینو عمل رو تکرار بکنن، ان شاء الله امیدواریم که الله متعال تمام مسئولان را و کسانی را که دچار مس شیطانی شدن الله متعال به این طریقه اونها را شفا بدهد ان شاء الله. گرچه صحبت در این باب زیاد است حضرت مولانا، فقط من یک سوال دیگری هم حالا برای برخی از بینندگان از جای سوال شاید باشه که احیانا برای مراجعه به پیش افرادی که مراجعه میشه، حالا خیلی ها اسمشون ساحر نیست، طرف خب مثلا نمازش هم میخونه، طرف ظاهرا حالا اسم تعویذ نویس تو مناطق ما معروفه، این طرف حالا ظاهرش صلاح داره و نماز خون هست و اما برها تعویذاتی داره، یا بعضیا مثلا چیزای نوشته هایی میده میگه تو آب بینداز این رو آب بکش بخور، یا برخی از کاغذهایی رو میدن میگن دود کن، نمیدونم دودشو بدید که طرفی که سحر شده با دماغش بکشه بالا و امثال این موارد، آیا اینها هم ثبوتی داره و یا در کل وقتی کسی بخواد مراجعه بکنه برای شخص خاصی که براش خونده بشه چه مواردی رو باید مد نظرش باشه و ضوابط رو در نظر بگیره؟ من توصیه میکنم که یعنی مراجعه نکنن به کسی. بله، این مواردی رو که من عرض کردم هر کسی از خود افراد خانواده میتونن این کار رو انجام بدن، پدر خانواده، مادر خانواده و بقیه افراد خانواده که هستن، من توصیه میکنم خودشون این کارها رو انجام بدن. قرآن همین قرآن هست، تأثیری رو قرآن داره، هم با خوندن من همین تأثیر رو داره، با خوندن هر کسی دیگر همین تأثیر رو داره، دارو آماده هست. و با توجه به این که در اینجا یک نقطه بسیار اساسی وجود داره، من که بیمار هستم، من که درد میکشم، وقتی که دعا بکنم، وقتی که قرآن بخونم با اخلاص بیشتری میخونم از اون کسی که من رفتم پیشش، اون فقط در فکر پول خودش هست، اون اخلاصی برای من نداره، اون اخلاصش برای پول خودش هست. من که صاحب درد هستم اگر این نسخه رو بخونم قطعا با اخلاص بیشتر و حضور ذهن بیشتری میخونم و این تأثیر این دعاها رو در واقع دوچندان میکنم، انشالله که شفای عاجلی رو حاصل میکنم. اما اینکه بریم پیش کسانی و خصوصا کسانی که همیشه ما میبینیم، من قبلا هم در برنامه ها یعنی به اصطلاح نشانه هاشون گفتم، اونایی که میشه یعنی وقتی شما در مدرسه نشستید انگار که با خودشون حرف میزنن یا زمزمه میکنن یک چیزی را، یا احیانا وقتی نشستن اشاره میکنن این طرف اون طرف دست و پا میزنن انگار که با جنها سر و کار دارن، یا وقتی که رفتید از شما مثلا قیمت داره اون تعویضی که نوشتن، نمیدونم این 1,000,000 کمتر بیشتر، یعنی اون هدفش هم اون چی هست، بازار. اون بازار هست، اون چیزایی هم که آماده کرده فقط کپی کرده، یعنی کپی کرده اونجا قیچی کرده و پیش خودش گذاشته، یا احیانا از شما خواسته باشند که نمیدونم بندی رو بیارید، یه گرهی رو بزنید، یا نمیدونم خونی رو بریزید، نمیدونم باید زن تنها بیاد بقیه باید برن بیرون و نام مادر رو سوال بکنن، هر کسی ولی اینکه ظاهر الصلاح بود، اگر منم بودم این عوامل رو یعنی این کار رو از من سر زد، همه باید بدونن این کار خلاف شرعه، هر کسی این کار رو بکنه حتما تو کفشش یک ریگی هست و اگر نه
این همین کارهایی رو که من عرض کردم، این آیات قرآن رو خود شما میتونید در خونه بخونید و نیازی نیست که برید ایمانتون هم به تاراج بدید، مالتون هم برید که دیگران غارت بکنن. نیازی به ناموس هم به تاراج میره. متاسفانه انسان‌های سودجویی در این زمینه بسیار هستن. پس بنابراین وقتی که شما طرف رو نمیشناسید، به هیچ عنوان به افراد دیگر مراجعه نکنید. خودتون در خانواده این نسخه‌ای رو عرض کردم و قرآن در همه خونه‌ها هست، ان شاء الله که الله متعال اینو برایتون مثمر ثمر قرار.